دادستانی کل تاجیکستان در پی آشوب پرسر و صدای زندان رقمی 3 شهر خوجند چند نفر از مسئولان ریاست‌ها و شعبه‌های نظارت محبس‌های دادستانی کل را برکنار کرد. طوری از دادستان کل تاجیکستان در صحبت بدون میکروفون روز 6 دکبر به رادیو آزادی گفتند سردار ریاست نظارت محبس‌های دادستانی در ولایت سوخت زفقی بیگ شریف زاده و سردار شعبه نظارت محبس‌های دادستانی در ولایت سوخت اعظم مامورزاده از وظیفه برکنار شدند و همراه با آنها کارمندان همون شعبه همه برکنار کرده شدند. طوری گفته می شود شب 7 نوامبر در ساعت 10 شب آشوبی که در زندان خوجند برخاست و طوری مقامات رسمی تاجیکستان میگن که حدود 22 نفر از زندانیان کشته شدند. در پی این حادثه فیض الله سفرزاد سردار همین محبس رقم 3 شهر خوجند برکنار کرده شد و نسبت او پرونده با ماده خنک نظری باز کرده شده و حالا در یکی از بازداشتگاه‌های شهر خوجند نگهداری می شود. این تفتیشات کاری را به جای رساند که سردار ریاست اجرای جزای جنایت وزارت عدلیه معاون وزیر عدلیه عزت الله شریف زاده برکنار کرده شد با سبب برآمدن به نفقه و در جای او معاون اول کمیته دولتی امنیت ملی منصور جان عمرف تعیین کرده شد. مقامات دادستانی کل تاجیکستان میگویند که در حال حاضر تفتیشات حادثه آشوب زندان خوجند ادامه دارد و در روزهای نزدیک به انجام خواهد رسید. اما سوال اصلی این است که برکنارکنی ها و از کار راندن مسئولان نظارت محبس های دادستانی کل حل مسئله خواهد بود، زیرا محض در همین محبس رقم 3 چند سال قبل نیز حادثه فرار رخ داده بود.